تو نخلستونه شهرستان آبپخش هستیم. اینجا بزرگترین و فشرده ترین نخلستون ایرانه. حالا این تصویری که من الان دارم نشون میدم در حد فکر کنم 40 تا 50 تا توش معلومه، ولی از بالا که ببینید متوجه میشه اینجا چقدر بزرگه. خرما همش یه خرما نیست، خرما گونه هاشون فرق میکنه، مراحلشون فرق میکنه. خرمایی که اینجا تولید میشه خرمای کپکابه بیشترش، با اون رطب مضافتی و اینا فرق میکنه، چیزی که تو تهران میریم بقالی میگیم خرما. و ما الان تو مرحله هستیم که خرماها نزدیک خارکن، یعنی ما الان تیره که اینجا خرما برداشتش اینجا شهریوره. بهمن ماه که اومده بودم همه اینجا خشک بود، هیچی توش نبود، به خاطر اینکه اصلا فصلی نبود که این درخت‌ها محصول داشته باشن. ولی الان نخلا محصول دارن، خیلی فصل خوبیه و هم یه توضیحات مفصلی توی این ویدیو می‌بینید از اینکه چه زحمتی داره. 1 سال زحمت داره واسه اینکه شما یه دونه خرما به دستتون برسه و چای بخورین. من بعد اینکه اینجا اومده بودم واقعا وقتی رفته بودم، من قبلا در مورد برنج هم این حسو داشتم، وقتی رفته بودم خونه خرما که می‌دیدم تازه می‌فهمیدم که چه زحمتی پشت یه دونه بوده مثل برنج واقعا. و امیدوارم که خوشتون بیاد. من اومدم پیش خانم مرادی که بهمن ماه اینجا خدمتشون بودم. آقای مرادی هم بیرون کارت وایستادن، افتخار ندارن ما تشریف بیارن. خانم مرادی، ما اینجا الان من بهمن که اومده بودم درخت‌ها هیچ کدومشون محصول نداشتن. الان اینا تو چه مرحله؟ یعنی یکم توضیح میدین که. خیلی خوش اومدین. خواهش می‌کنم. سلام. خوشحالیم دوباره افتخار میزبانیتون رو خیلی داریم. هم می‌خوام رسمی نشه. آره. توی یکی از زیباترین فصل‌های نخلستون تشریف آوردین. درسته یکم گرمه ولی ما به این گرما نیاز داریم که محصول درخت نخل توی این مرحله که ما بهش میگیم پهک، سبز رنگه و سفته، تغییر رنگ بده، کمی ترتر بشه، تبدیل به محصول خارک. بعد از اون گرما رو باز نیاز داریم که تغییر رنگ بده، بافت نرم عسلی تبدیل به رطب بشه و بعد از اون در نهایت پایان این مسیر خرما هستش که هر سه محصول خارک، رطب و خرما رو ما به عنوان محصولی که قابل عرضه به بازار هست رو توی بهترین کیفیت میتونیم تقدیم عزیزان کنیم. از اینجا برداشت میشه. بله. ولی خارک دفعه به من گفتین که تو این حالت گس و چیز داره. خیلی خارک درخت نخل از نوع کپکاب. یعنی خارک‌های اینجا بله. که کپکابه حالت گس داره. این نوع حالت گس داره، ما تو مرحله خارک ازش استفاده نمی کنیم. اما از نخل به عنوان مثال برهی، بریمی، حاج باقری، چون نخل‌ها انواع مختلف و اسامی مختلف و محصول‌های با شکل ظاهری و طعم‌های مختلف دارن که ما از این نخل‌های ارزششون اینا فرق میکنه. چون مثلا ما تو تهران فقط از این رطبای مضافتی داریم به صورت پیش‌فرض، تو سوپرمارکت فقط همونه، مگر اینکه بریم خرما فروشیه سمت بازار و اونجا مثلا پیدا کنیم. متاسفانه شاید همون سوء مدیریت و عرضه نشدن توی یک سری از بازارها هستش که این نوع
خرما خیلی شناخته شده نیست. که البته حالا من، همکارام و محلیای عزیز چند سالی هست که دارن تلاش میکنن کیفیت خوب این محصول رو ارائه کنن. نخل تنهای جنوبم، همیشه فکر غروبم، با دلی پر از حکایت، ولی حیف بست زبونم، شب و روز کنار دریا، همیشه میگم خدایا لنج کهنه دلا رو برسون به شهر گلها، برسون به شهر گلها. دفعه قبل که از اینجا رفته بودم، حالا به محسنم داشتم میگفتم با چایی که خرما میخوردم، اون موقع تازه هر یه دونه خرمای تازه میفهمیدم که مثلا یه سال واسه این کار کردن که به اینجا رسیده. دقیقاً. این مراحلش رو خیلی کوتاه میشه مثلا به این که مثلا تو چه فصلی چه کاری انجام میدن. حالا خود محصول متوجه شدم مرحله هاشو، منتها خیلی کلی این که تو چه فصلی چه محصولی. تمام نخلایی که الان داریم میبینیم که محصول دارن از نوع نخل ماده هستن. و توی نخلستان غالب نخلایی که هستن از نوع ماده و نخلایی داریم که نخل نر هستن. توی فصل گرده‌افشانی شکوفه‌های نخل نر رو ما استخراج میکنیم، یک پودر یا ما بهش میگیم آرده. خیلی لطیف و خوش عطر، البته خاصیت درمانی داره. توی بعضی موارد برای درمان بعضی از امراض ازش استفاده میشه. اون آرده رو ما استخراج میکنیم و به صورت دستی تمام نخلهای ماده رو گرده‌افشانی میکنیم. بعد از اون مرحله‌ای داریم که باید این خوشه های محصول که ما به هر کدوم از این خوشه ها اتفاق میفته، این قسمتش گرده‌افشانی اواخر در واقع نیمه دوم اسفند تا نیمه اول فروردین. بله. بعد از اون خوشه های نخل نیاز دارن که به این صورتی که الان شما دارین میبینیم مهار بشه. چون زمانی که محصول بعد از گرده‌افشانی شروع به رشد میکنه، همچنان این خوشه ها که ما بهش میگیم پنگ سبکه، اما به مرور شروع میکنن رشد کردن، سنگین میشه و امکان شکستن هست اگر این پنگ ها دور نخل آرایش نشه و مهار نشه، که به این کار ما میگیم کنه زدن. که هر کدوم از این شاخه ها روی شاخه پایین مهار شده پشت یک قلابی که روی اون شاخه ایجاد شده. بعد از اون منتظر میمونیم که مرحله به مرحله محصول در واقع به اون مرحله‌ای که ما احتیاج بهش داریم برسه و برداشت بشه. هر مرحله هم برداشت نشه، اون محصول روی درخت میره برای مرحله بعد. توی پروسه رسیدن خرما هیچ گونه مواد شیمیایی، سردخونه، انبار شدن تا بخواد محصول به مرحله نهایی برسه اتفاق نمیفته. این مراحلی که خدمتتون عرض کردم از خارک تا خرما کاملا به صورت طبیعی روی درخت اتفاق میفته. اینجا یه لذتی واقعا داره که تو زندگی شهری نمیشه مثال زد شبیه چیه. نمیتونی بگی که مثلا شبیه اینه که بری پارک مثلا، یا شبیه اینه که بری کافه. واقعا بعد اون آدم شبیهش رو تجربه کرده باشه. این سکوته، این همین که اصلا مراحل شما میگن، شما میفهمید که تک تک این نخلا چه سرنوشتی داشتن، چه قصه‌ای داشتن. نخل یکی از اون درختاییه که واقعا مثل بچه‌شون میدونن کسایی که بزرگش میکنن، یعنی چون سالهای سال صبوری و زحمت میخواد. بعد یه نخل خاصیت عجیبی داره، اونم اینه که نخلای چیزی شبیه مغز دارن. حالا نمیدونم اینجا میتونم نشون بدم یا نه، ولی یه قسمتی دارن که شما اگه اونو قطع کنی مثل سر حالا هر موجود دیگه ای، یکم برای همه بیننده ها شاید مناسب نبود، سرشو که قطع میکنی نخل میمیره اصطلاحاً. و برای همین خیلی شبیه آدم میدوننه، شبیه آدمی که واقعا سر داره، حس داره، مغز داره. حالا اون در واقع اون سر نخلم که میزنن توش یه حالت ریشه مانندی داره، بهش میگن پنیر نخل. اون موقعی که مثلا یه نخلی خیلی پیر میشه یا دیگه نمیتونه که محصول بده، اون پنیر نخل رو از اون در واقع نخل پیر در میارن. این جاهایی که حالا تو اون نخل اونورمون الان معلومه، این جاهایی که برش خورده
دستی اینا برش میخوره درسته یا نه؟ اینا همین شاخه های درخت نخله که ما بهش میگیم گرد. هر سال که نخل رشد میکنه نیاز داره قبل از فصل گردافشانی شاخه ها و برگ های خشک سال قبل هرس بشه. هر سال که حالا بسته به تعداد شاخه هایی که هرس یعنی این میشه، تو پاییز زمستونه، تو پاییز اتفاق بله میفته. بعد از بارون. چون تا قبل از بارون اینا بسیار خشک نخلدار اذیت میشه برای هرس کردن. منتظر میمونیم بارون که میزنه اینا آب میخورن، یه ذره نرمتر میشه و بعد شاخه ها هرس میشه و این حالا پلکان ها یا جاپاها که بهشون میگیم تاپول روی درخت ایجاد میشه. البته بعد از یه مدتی اینا حالا اصطلاحاً ریزش میکنه و به صورت طبیعی. حالا بعد تو اون حالت چجوری بالا میرن از نخل اگه بخوام؟ به همون وسیله‌ای که ما بهش میگیم پروند، یک وسیله سنتیه. البته نوع بالا رفتنش دیگه متفاوته. آره از همون وسیله از همون وسیله استفاده می‌کنیم. پروند گیر انداختن پشت این شاخه قبلی‌ها میشد بالا رفت دیگه. شما با کفش بالا میرین زمانی که ما این حالا تاپول ها یا پله ها رو داریم. زمانی که حالا اینا ریزش میکنه و دیگه نخل این تاپول ها رو نداره، راحت تره برای نخلدار که با جوراب، 2 تا جوراب میپوشن که پاشون حالا حین بالا رفتن آسیب نبینه. اون استحکاکی که نیاز دارن اونجوری براشون اتفاق میفته. غروب نخلستون شاید از اون تصویرهای کلیشه‌ای ولی سرنوشت ساز. سکوت اینجا میشنوی؟ به حضورتون اینه که نخل‌ها خدمت زیادی دارن. یعنی بعضا نخل‌هایی داریم که به عنوان نمونه اشکال نداره شما رو تصویر بیارم؟ نه آزاد. نخل‌های آبا اجداد خونونه که اولین نخل کاشته شده تو این منطقه. که پاجوشاش یا همون دیمیتی که ما بهش میگیم از نخیلات بصره عراق در اون زمان به وسیله قایق‌های بادبانی و از اونجا حمل شده و بعد از که تو ساحل رسیده با شتر و با وسایل چهارپایه آوردن اینجا کاشتن. اون موقع آبی و آبیاری و آبپخشی هم در کار نبوده. این نهرهایی که میبینید ملاحظه کردید اصلا وجود نداشته. این آبیاری رو که گفتیم فهمیدم آبپخش اسمش آبپخشه. بله پخش میکنه. بله که اون وقت چا میکندن توی نخیلات، از آب چا برای آبیاری این نخیلات استفاده میکردن که هنوزم که هنوزه ثمردهی دارن و سر پا هستن. یعنی مثلا 90 سال 100 ساله که یه نخلی بیشتر بر حدود 120 سال تا 30 سال این نخیلات هست. یعنی اونا مدلشون فرق میکنه، چون مثلا این نخله همینجوری چند سال چیز دارن؟ طولانی نخل اگه بهش برسی، یعنی نخل فرق نداره، آبش به موقع خدمت رسانی بشه عمرش خیلی طولانیه. این نخلایی که الان ملاحظه میکنید اینا حدوداً 55 تا 60 سال. اینا تقریبا هر سال چند تا از این شاخه ها یه ردیف شاخه اضافه میشه تو هر همه این فرمایش شما بر اساس نوع خدمتی که با اون به نخلش میکنه. الان میبینی؟ بله. این تعداد خوشهایی که گذاشته اضافه بر تواناییشه و به ثمر رساندن این ثمره. باید ازشون میبرید، کمتر میکرد. درسته. خود این نخله در حال حاضر ضعیف هستن. رنگشون، جثهشون بکنید. شما ولی مثل که خوب میرسید بهشون. آره ما میرسیم. آره میگه که اصلا اینا 1 سال اختلاف سن دارن. علاقه میگه اصلا اون 10 سالشه این 11 سالشه. آره. عجیب. علاقه که بهشون داره و رسیدگی که میکنه اصلا. ما فتتا اینه که هر مسئولیتی به این واگذار شده، چه تو طول خدمت، تو سربازی، توی تحصیل و الان که دیگه آزاد و در اختیار خودم هستم، نگهداری و سرپرستی و به امور نخیلات میرسم، میگم اون چیزی که حقشه، اون نهایت اون وظیفه در حقشو اعمال میکنم. کود میدم بهترین کود، نحوه کودهی بهترین نحوه،
درست هزینه بیشتری میدن ولی خب برداشت محصول بیشتری هم میکنن. آره. مثلا هر درخت چقدر چند یعنی چجوری فرایند انسانیش چجوریه؟ مثلا یه بازه 1 ماهه شروع می‌کنید به چیدن. کل جمع آوری ثمر نخل تو ظرف 10 روزه. همون 10 روز. اگه چند تا آدم اینجا پا به کار میشن؟ بستگی به انبوه مثلا. نخل داره. مثلا یه نفر ما داریم اینجا به فرض مثال 10,000 نخل داره. اون گروه های جمع آوری کنندش 10 نفر همزمان 10 نفر همزمان با 7-8 نفرن خدمات و جمع آوری کردن و کارتون کردن و بار کردن و آره خیلی جالبه. شهری داره نه؟ مثلا گروه ما تعداد زیادی نداریم اینجا 60 تاست فرض. اونجا هم همین حدود جای دیگه همین حدود خودم میبرن مثلا و 2 نفر دیگه هم کمک میکنه زیاد نیست ظرف 2 روز میبریمش. آها تمام. اینو کارگر نمیارین شما؟ کارگر قبلا میبردیم ولی الان بلیه دیگه. آره خودمون از عهدهش برمیاییم. یه وقت غروبه و وقت رفتن. آفتاب رفته پایین، پرنده ها اومدن بخوابن. دور نخل میچرخه همین پروسه رو انجام یه جایی میده. که حوالی کبیر مصر رفتیم میگفت درختی که بار نمیداد میگفتن یاد نمیداد میتراشنش میزننش یا میسوزونن یه مقداری که شوک بهش وارد شه دوباره باز بارده این داستانا هست. نخل مثلا باغدار داست میگیره که من مثلا میخوام درختو قطع کنم. نه واقعا میگفتن این کارو میکنیم، یعنی این دوی درخت هم یه کاری کرده بودن اصلا. ما اینجا این کارو گفتن شوک نداریم نیاز ولی داره. میگن که بعد یه نفر میاد واسطه میشه بین نخل و نخلدار میگه نه قطعش نکن امسال ثمر میده فلان میده. ما الان خودمون توی حیاط یه درخت نارنگی داشتیم از دیماه ما اینو نهالشو کاشتیم برگاش ریخت شاخه سبز بود هیچ تغییری ایجاد نمیشد. کود تقویت نمیدونم تو کود رشد فلان اینا هیچی. 2 هفته پیش بود من گفتم دیگه چی میگن دیگه تیر خلاص. من قیچی رو برداشتم دقیقا رفتم بالا سرش گفتم ببین 6 ماه ما داریم بهت آب میدیم اولا میخوام شاخه‌هاتو بزنم یه حرکتی بکن خلاص. دقیقا هفته بعد اومدم با اینا گفتم داره جوونه میزنه. من چند تا شاخه‌هاش البته زدم سر شاخه‌ها و آره زدم و الان قشنگ الان گل کرده گلم داده. انسانی هم همینجوری باش رفت. آره. پرونگرم بیاریم من یه دمو برم بالا آره به صورت نمایشی. ما تو منطقه ما میگیم پروند. آها پرونگ. سمت خرموج و اون سمت میگن پرونگ. من پرونگ الان درست گفتم. گفتین آره ولی درست. مال منطقه ما نیست مال منطقه خرموج و من یه نمایشی از آره، امکاناتی آره. که اینجا وجود داره. حتما. آمادی که ماشاءالله فکر کنم یه تنه شما چیز کردی تحول ایجاد کردی تو گردش اینجا تور پخت و پز نون و تور نخلستون تور داشتم تورات صحبت می‌کردم با خودم داشتم میگفتم واقعا یه تجربه‌ای که تو نیای به کسی که از شهر میاد نمیتونه بگی شبیه چیه. چه جوری بودی من یادم رفت. دروغ گفتم یادمه. خب بیارم. خب الان برو داخل. خب میرفتیم بعد آخه پشتم حسابی سوخته رفته بودیم ساحل. خب 2 تا پا میومد فاصلش خوبه. فاصلش خوبه. الان فاصله طوری که گفتم بذاشتی یا آره آخه جا ندارم یکم هم گشاده این. ساعت به اندازه ارزش خوبه. آها اینجوری ها. تعادل هم بهتره. آره درست شد. خوبه ولی یه دونه از اینجا بچینم میام پایین دیگه. رسیدم دیگه به قصدی که میخواستم برسم رسیدم. آره ولی چیزی که الان میبینین اصلا شبیه اون میوه خرمایی که با چای میخورین نیست.
شبیه چی؟ ولی خودش بعد شماش میگین بدمزه است ها؟ مثلا خنک بشه خوشمزه میشه. ولی اون چیزی نیست که ما آقا من دوستا بشینم اشکال نداره. دوستا تو بردارم اشکال نداره. حیف میشه آخه. می‌خوام چی؟ زردا؟ دسترنج خودم. دسترنج که دیگه فقط تو مرحله آخرش. یه ثانیه اومدیم اسمش دسترنج نمیشه. ریزم تو جیبم. اونو برده. نه واسه هست میام. محسن دسترنج میخوای؟ میخوای باید بگی الان اونا برای خودم بوده. نه دیگه گفتم قدرشو ندونست اگه میگفت میخوام میام. خب بریم پایین. یالا پایین اومدنش هم دوباره همونجوری یکم جلو یکم هم مکانیزم و بله. حرکاتی که میرفت بالا برعکس. دقیقا آقا صدق الله العلی العظیم. آقا محسن بچه داره. ببخشید آقا دست درد نکن. همین پایین بندازی درخت بره بالا. نه اون مدل اینو طرف ما نمی اومده. بده برم. میخوای بری؟ آره. اما یه خورده با همین یه عکس ازم بگیری. باش. عکسش. یه نکته مهمم هستش که توی استان بوشهر اینو الان یاد آمد بگم. سمت اهرم و خرموج و اون سمت هم نخلستون هست و اکثرا اونجا رو به عنوان نخلستون بوشهر میشناسن، ولی اینجا هزارم نه میلیون ها برابر بزرگتره. هزاران نفر ده ها هزار نفر، بله اشتباه گفتم، صدها هزار، ده ها هزار نفر، هزاران نفر در واقع، صدها نفر به رحمت خدا رفتن به خاطر گرم. نه خیر، تا 1000 نفر هم تا 1000 نفر، یعنی صدها نفر در واقع به خاطر این گرمای اروپا از بین رفتن و واقعا زیباست. امیدوارم که ببینید و بعدا هم خودتون ببینید. الان هم میبینید که تیره و من دارم اینجا مثل آدم زندگیمو میکنم و اینجوری نیستش که بگین جنوب خیلی تابستونا گرمه. الان یه ما دیگه فصل برداشت میگوه تو مرداد ماه، خیلی باز اینجا قشنگه برداشتی، حالا همون شکار. بعدش هم که توی شهریور ماه همین برداشت خرماست. تابستون هم واقعا جنوب دیدنیه خودشو داره. سال